سر مسئله شکل نظام باز من تکرار میکنم، هر فازی فاز خودشه. ما امروز در فاز مبارزه برای آزادی هستیم. رضا پهلوی قبل از هر چیزی شهروند ایران هست، یک ایرانی هست، یک دموکرات آزادی خواه هست و آخر سر از دید یک بار سیاسی که به دوشش هست میتونه پتانسیل نمایندگی اون نهادی که یه زمان تو مملکت بوش به عنوان یک آلترناتیو ممکن در یک آینده ایران باشه. ما امروز در فاز مبارزه برای رسیدن به آزادی هستیم. حرف من با هم‌میهنانم این هست که وقتی که ما در این مرحله باید مبارزه بکنیم، بایستی در نظر بگیریم که وظیفه و رسالت ما امروز چی هست. نقش هایی که احتمالاً در آینده افراد میتونن داشته باشن میتونه نقش های متفاوتی باشه، چون موقع با یک شرایط عادی و نرمالیزاسیون جریان سر و کار داریم و بنابراین میشه گفتش که فرض کنید نقش دوگل زمان جنگ جهانی دوم موقعی که در تبعید بود و از لندن عمل میکرد خیلی فرق داشت با بعد از اینکه اومد رئیس جمهور شد. بنابراین نقش من هم از این لحاظ امروز خیلی متفاوت با یک نقشی که احتمالاً در آینده ممکنه داشته باشم هست. این یک. دوم، من فکر نمی کنم که شما میتونید به این آسونی اهمیت این که در یک کشور و در یک شرایطی ممکنه که جامعه درک بکنه که چقدر مهمه که یه نفر این وسط نقش سیاسی نداشته باشه، یک نقش فرامسلکی یا فراحزبی داشته باشه و واقعا بتونه یک عامل وحدت باشه، دقیقاً به خاطر این بی‌طرفی، دقیقاً به خاطر اینکه هیچ برنامه خاصی نداره که از یک پلتفرم یا یک طرح یا یک ایدئولوژی خاصی بهره مند باشه. به طور مثال من خاطرم میاد در ابتدای سلطنت پادشاه کنونی اسپانیا درست بعد از دوران فرانکو، و این رو میتونید تحقیق کنید و بپرسید، رئیس حزب کمونیست اسپانیا میگفت که من حتی نمیتونم با همفکران خودم به اون راحتی صحبت کنم که با اون پادشاه مملکت هم میتونم صحبت بکنم. پس یک نقش صرفا تشریفاتی نیست، یک ارزشی رو اضافه میکنه که به نظر من با توجه به شرایط عینی کشورمون در طول تاریخ، یک کشوری که از ابتدای کشور هتروژن بوده به مفهوم ادیان مختلف، تیره های مختلف، باورهای مختلف و یک پارچه خودش رو شاید تا حدود زیادی در اون قالب یک وحدت ملی و یک عاملی که تونسته کمک بکنه به حفظ تمامیت ارضی و مملکت تا به حال باشه. حال این باز میگم گزینه است که مردم میتونن راجبش بحث بکنن و فوایدش رو یا شاید دیگه نیازی بهش نداشته باشن رو بهش برسن. و بعدم مسئله قیاسه. ببینید شما اگر ازتون بپرسم آیا سلطنت سعودی رو ترجیح میدید یا جمهوری فرانسه رو، جوابتون چی خواهد بود؟ من از شما بعد سوال می‌کنم. من نوبت من دیگه. اگر در فرانسه باشم در... اگر بین سلطنت در عربستان سعودی امروز و جمهوری رو در فرانسه به عنوان مثال میگم در متد بکنید، کدوم رو ترجیح میدید؟ آقای قاسم نژاد شما کدوم رو ترجیح میدید؟ طبیعتاً جمهوری فرانسه. خب اگر جمهوری قذافی رو در نظر بگیم یا سلطنت سوئد رو مثلا، کدوم رو ترجیح میدین توش باشین؟ طبیعتاً سلطنت سوئد. پس بنابراین شکل نظام تعیین کننده نیست، محتواش و ماهیتشه، درست؟ منتها ایران سوئد نیست. شما در جایگاه سان کارلوس نیستید. دقیقاً شما اگر فکر میکنید که اشکال از خود مردم و فرهنگشونه، بنابراین هیچ فرق نخواهد کرد شکل نهایی چیه، چون دیکتاتور سازی و بت سازی یک مسئله فرهنگی است، یک مسئله سیاسی. ما باید فرهنگمون رو درست بکنیم و بعد آزادی سیاسی رو بهش میتونیم برسیم و پیاده بکنیم. این کافی نیست فقط حق رأی داشته باشیم. اگه فرهنگش رو نداشته باشیم، حق رأی تنها کافی نیست و بنابراین از مسیر باز منحرف میشه، چه در فرم پادشاهیش چه در فرم جمهوریش. پس بیایم به عمق مسئله پی ببریم. و برای همینه که من اصلا بحث رو جمهوری و پادشاهی امروز نمیبینم، بلکه بحث رو واقعا قانونمندی، حکومت قانون، به اصطلاح تقسیم قوا و خیلی مسائل دیگر، جامعه مدنی و نقش که درش تمام ساختارهای فرا حکومتی و فرا دولتی باز داشته باشن، اینا درست اون مشاهداتی است. یعنی اگه قرار باشه از تاریخ عبرتی بگیریم، لااقل به اینا باز نگاه کنیم. البته باز پیک آقای قاسمی دیجا بحث مفصلی است و فکر نمی کنم که بشه در فاصله کم تمام جوامع بشه امروز پاسخ داد. اما من به این نکته فقط نهایتا تاکید بکنم. ببینید هدفی که من دارم امروز به عنوان یک ایرانی مبارز، نجات کشورم هست به این مفهوم که حق انتخاب آزاد مردم که امروز در اختیارشون نیست مجددا به مردم برگردونده بشه. و همیشه گفتم و باز میگم تنها هدفی که دارم
و خط پایانی تنها وظیفه و رسالتی که امروز برای خودم میبینم رسیدن به آن روزی است که همیهنان بتوانند به شکل آزاد برن پای صندوق‌های رأی و سرنوشت خودشون رو اون روز تعیین بکنن. برای این حرکت من به مثل هر ایرانی مبارز دیگری باشون همراه هستم، همکاری میکنم برای اینکه به این مهم برسیم. و عبارت ساده تر، اول بریم اون منزل رو به وجود بیاریم و بسازیم، بعد سر موکت و کاغذ دیواریش و رنگش دعوا بکنیم.